ببین رفیق، صادقانه میگم این ویدیو به شدت مهمه، چون با هر شغلی که داری، با هر علاقه‌ای که داری، به جرئت میگم با شنیدن چیزایی که جلوتر میشنوی بهت قول میدم یه فصل جدید تو زندگیت باز میشه، حتی اگه از تکنولوژی بدت میاد. اگه چنین نبود بیا تو کامنت هر چی دلت خواست به من بگو. قول میدم حتی اگه فوشم من بدی سانسورت نکنم. چون در مورد یکی از مهمترین اتفاقات قرن باید بدونی، چون دنیا داره تغییر میکنه دیگه. خب حالا چه اتفاقی داره میفته که ما ازش بیخبریم؟ 2 3 تا راست در مورد بازار هست که باید بدونی. خب تقریبا میشه گفت یه جوری 90% ازش بیخبرن. 3 این داستان ارز دیجیتال دیپسیک که میگن چیه؟ و 4 ارتباط بین دیپسیک و کریپتوکارنسی رو برات تحلیل میکنم. متاسفانه جایی عمیقاً به این موضوع اشاره نشده و خب باید در موردش بدونی که اگه ندونی ضرر بزرگی کردی. خب دیپسیک هم اومد و کلی باعث کرش مارکت شد و یه جورایی همه چی دستش گرفت، درسته؟ اما ماجرا چیه؟ آیا واقعاً در این حدی که میگن بزرگ هست؟ مثلا ارتباطش با بازار کریپتوکارنسی چیه؟ و خب به طور کلی چرا اگه ندونیم ضرر کردیم؟ خوشم میاد. خب قبل هر چی باید بگم که وارد یه عصر جدید یا یه فصل جدید از زندگی بشریت شدیم که قراره خیلی چیزا رو تغییر بده و اگه خودمون رو آپدیت نکنیم، اگه یادش نگیریم، فرصت‌های بزرگی رو از دست میدیم. خب باید بگم درسته که باعث کرش مارکت شد، اما الان خیلی زوده که بگیم در حد اوپن ای آی هست یا نه. با توجه به این مقاله دیپسیک خیلی اغراق کرده و هنوز این ادعایی که کرده 100% ثابت نشده. به طور کلی حداقل اوپن ای آی ثابت شده است. و مورد مهم بعد اینجاست و خب به تازگی میلیون‌ها اطلاعات حساس کاربرا که داخل دیپسیک بودن هک شده و نفوذ امنیتی خیلی راحت درش اتفاق افتاده. حالا اینا خیلی مهم نیست. چیزی که اهمیت داره اینه که از الان به بعد هوش مصنوعی ارزان‌تر میشه و سرعت پیشرفتش حتی از قبل هم بیشتر میشه. خب بشه که چی؟ حالا جلوتر بهتون میگم چقدر این موضوع اهمیت داره. خب ببین رفیق، از ابتدای دنیا تا امروز هر دوره یه موج جدیدی شکل گرفته که مسیر حرکت انسان رو به طور کلی دگرگون کرده. خب الان ما وارد عصر هوش مصنوعی شدیم و به سرعت هر روز میبینیم که خبرها و آپدیت‌های جدیدی از انواع هوش مصنوعی داره بیرون میاد. این آخری هم که حسابی سر و صدا کرد. بچه‌ها این چیزایی که میخوام بهتون بگم خیلی مهمه. حالا در ادامه خودتون متوجه میشین چرا. ولی قبلش برای اینکه بهتر متوجه بشین باید بدونید چرا دیپسیک در ابعاد وسیع در زمینه‌های مختلف به شدت اهمیت پیدا کرد. تو پرانتز بگم که الگوریتم یه مجموعه دستورالعمل گام به گامه برای حل یه مشکل یا انجام یه کار مشخصی. اینو بهش میگن الگوریتم. با این پیش‌فرض دیپسیک به این دلیل که اومد یه الگوریتم نوین رو ارائه کرد که توسط اون توسعه مدل‌های هوش مصنوعی با هزینه خیلی کمتر و با دقت بالاتر امکان پذیر شد و همین قضیه باعث شد که به سرعت اهمیت پیدا کنه. چون ببین غولای فناوری اومده بودن سرمایه‌گذاری هنگفتی در زمینه هوش مصنوعی کرده بودن و الان با یه چالش جدی مواجه شدن که با هزینه‌های کمتری هم میشد این کار انجام بدیم. حالا تازه علاوه بر این دیپسیک با استفاده از روش‌های خودآموزی پویا و یادگیری تقویتی چند مرحله‌ای بدون داده‌های عظیم، مدل‌های با دقت بالا و هزینه کمتر ارائه می‌کنه. این ویژگی باعث شد که دیپسیک رقیب جدی بشه برای مدل‌های هوش مصنوعی مثل چت جی پی تی. حالا دیپسیک با این عملکرد قدرتمندش عامل اصلی کاهش قیمت‌های هوش مصنوعی در سراسر دنیا شد. خب حالا ارتباطش با کریپتوکارنسی چیه؟ جالبه بدونی که شرکتی که اومده این هوش مصنوعی دیپسیک رو ساخته در ابتدا هدف اصلیشون کریپتوکارنسی و بازار مالی بوده و بعد با امکانات و سخت افزاری که داشتن تصمیم گرفتن خب بیایم وارد هوش مصنوعی هم بشیم. دیپسیک رو که راه انداختن خیلی اهمیت پیدا کرد. چرا؟ چون تونستن با تقریبا 5% اون مقدار جی پی یویی که اوپن ای آی یعنی همون سازنده چت جی پی تی استفاده می‌کرد یه مدل در حد چت جی پی تی 4او ران کنن و تو مقایسه‌ای که بین اوپن ای آی و مدل دیپسیک شده یه جایی حتی دیپسیک بهترم عمل کرده. اهمیت دیگه که دیپسیک داره اینه که اوپن سورسه، یعنی متن بازه، در دسترس همه هست و خوبیش هم اینه که رایگانه. خب حالا تمام اینا باعث شد که تاثیر زیادی رو بازار بورس آمریکا و کریپتوکارنسی داشته باشه و خب همونطور که خودتون میدونید بازار دچار یه کرش سنگین شد. یعنی اینجوری بهت بگم که فقط سهام اینویدیا تو یه روز 17% افت کرد. حالا این 17% چقدره؟ معادل 465 میلیارد دلار. حالا دیگه خودت تا آخر خط برو. اما خب دلیل اصلی این ریزش بازار این بود که خب تحلیلگران اومدن گفتن که ما فکر می‌کردیم برای ترین یا آموزش دادن مدل‌های قوی‌تر هوش مصنوعی باید جی پی یو قوی‌تر یا بیشتری داشته باشیم. در نتیجه سهام اینویدیا به شدت بالا رفت. خب دنیایی که داره میره به سمت هوش مصنوعی چی لازم داره؟ اولین چیزی که نیاز داره جی پی یو دیگه. بچه‌ها جی پی یو مهمترین چیپستیه که توی کارت گرافیک هست. همون کارت گرافیکایی که هممون تو کامپیوترامون داریم، اینو بهش میگن جی پی یو که خیلی قوی‌تر از سی پی یو. اما الان که دیپسیک اومده با 5% یا 10% جی پی یو همون عملکرد فوق‌العاده رو به اجرا درآورده، پس مشخص شد که اونقدر هم جی پی یو لازم نیستیم.
و حالا یکی دیگه از قطعات مهم پازلمون اینجاست که دقیقاً زمانی دیپسیک قدرت خودش رو نشون داد که دونالد ترامپ با سم آلتمن یعنی مدیر پروژه اوپن ای آی اومدن و پروژه استارگیت رو معرفی کردن. این پروژه با سرمایه‌گذاری خیلی بزرگی که قرار روش انجام بشه میاد و زیرساخت‌هایی برای هوش مصنوعی تامین میکنه که شرکت‌های مختلف میتونن با قدرت و سرعت بیشتری مدل‌های مختلف هوش مصنوعیشون رو ترین بدن یا آموزش بدن. و خب با این داستانایی که پیش اومد دیپسیک تبدیل شد به رقیب سرسخت و جدی برای انواع هوش مصنوعی که تو آمریکا بود. رفیق اگه تا اینجای کار برات مفید بود ممنون میشم بابت لایک، سابسکرایب و کامنتت. حالا خیلی اومدن میگن ای بابا بد شد که دیپسیک اومد زد رو دست اوپن ای آی. نه، اشتباه نکن. اشتباهت همینجاست. شرکت دیپسیک از ماها قبل فعالیت خودش رو شروع کرده بود. نیاز بود که این فضای رقابتی بشه. دیپسیک دقیقاً همون موقعی ترند شد که دونالد ترامپ و سم آلتمن یعنی مدیر کمپانی اوپن ای آی از پروژه میلیارد دلاری استارگیت رونمایی کردن که یه پروژه‌ایه که زیرساخت‌های خفنی برای هوش مصنوعی آماده میکنه و اتفاقاً که این رقابت باعث کاهش هزینه‌های بالای هوش مصنوعی میشه. یعنی چی؟ یعنی حالا استفاده از هوش مصنوعی خیلی راحت‌تر میشه. حالا میگی چطور؟ در ادامه بهت میگم. و البته صحبتایی هستش که میگن بابا اصلا اینا اومدن الکی گفتن. از کجا معلوم که از سخت افزار بیشتری استفاده نکردن؟ به هر حال میخوام بگم که هوش مصنوعی الان تبدیل شده به ترندترین و داغ‌ترین موضوع روز دنیا. و خب مثل هر تکنولوژی دیگه‌ای که اولش پرقدرت اومد جلو و بعد حبابش ترکید، داستان هوش مصنوعی هم داره میره که وارد یه حباب بزرگ بشه. مثل حباب دات کام که مربوط به اینترنت بود سال 2000. اینترنت و کامپیوتر هم اون زمان مثل الان هوش مصنوعی یه دنیای جدیدی رو به وجود آورده بودن و خب باعث شده بود که بازار وارد یه حباب خیلی بزرگ بشه. خب حالا با کنار هم قرار دادن قطعات پازل به این نتیجه میرسیم که شرکت سازنده دیپسیک فعالیت اصلیشون چی بوده؟ در زمینه کریپتوکارنسی و بازار مالی بوده و میتونن در آینده برنامه‌هایی برای کریپتوکارنسی هم داشته باشن که مثل قضیه همین هوش مصنوعی دیپسیک که تازگی اومد تاثیر زیادی رو بازار هم داشته باشه. ببین خود داستان کریپتوکارنسی یه عصر جدیدیه که مرزهای فایننس یا همون امور مالی رو کلاً جابجا کرد. تو پرانتز بهتون بگم که بچه‌ها فایننس به زبان ساده یعنی مدیریت پول که خودش چند تا شاخه میشه و هدف اصلی فایننس به حداکثر رسوندن سود، کاهش ریسک و افزایش بهره‌وری پوله. خب اینو تا اینجا داشته باش. حالا از ترکیب دو تا عصر به شدت خفن به چه نتیجه‌ای میرسیم؟ رشد بازار کریپتوکارنسی و بورس، بعدم ترکیدن حباب، یعنی به احتمال زیاد این دو تا حباب با هم ترکیب میشن و با هم میترکن، یا همچین چیز دیگه. درسته؟ و حالا ممکنه این بین با همه صحبت‌های من موافق نباشی. به تق میدم کاملا درسته. اگه قرار بود همه آدما مثل هم فکر بکنن که دنیا پیشرفت نمی‌کرد. من یه چیز میگم، تو یه چیز میگی. برآیند اینا میشه یه خروجی بهتر. یه جمله معروفی خارجی دارن که میگه That's what makes the world go round. این همون چیزیه که چرخ دنیا رو میچرخونه. خب اساسا دونستن این چیزا چه اهمیتی داره؟ نکتهش همینجاست. ببین دنیا داره به سرعت تغییر میکنه و اگه همگام با دنیا پیش نریم فرصت‌های بزرگی رو واقعا از دست میدیم. مثلا سال 2000 که عصر کامپیوتر و اینترنت شده بود، دانشمندا اومدن گفتن آقا هر کی کار با کامپیوتر رو بلد نباشه و زبان انگلیسی ندونه بی‌سواده. و الان دقیقاً داریم می‌بینیم دیگه حرفشون درست بوده. به جایی رسیده که کل دنیا دارن از کامپیوتر استفاده می‌کنن و همه چی کلاً کامپیوتری شده. کریپتوکارنسی یا همون ارز دیجیتال هم اولش که اومد خیلی سعی کردن نابودش کنن، ولی الان ببین کجاست. نمیشه با تکنولوژی جنگید. تکنولوژی مسیر خودش رو باز می‌کنه. حتی قاتل سریالی معروف داشتیم که دهه 80 اتفاقاً یه نابغه هم بود. تمام تلاش خودش رو کرد که بفهمونه به دنیا که تکنولوژی چه خطراتی میتونه داشته باشه. و خب آره تکنولوژی هم یه بچه خوب داره هم یه بچه بد داره. اینم باید در نظر داشته باشیم. مهم اینه که انسان با تکامل خودش بتونه بهترین استفاده رو از تکنولوژی ببره. و یه نکته خیلی مهمی که این وسط وجود داره، شاید خیلیاتون ندونید، پیشنهاد میکنم فیلم بلک میرور رو ببینید. این فیلم با برنامه‌ریزی ساخته شده. هدف از ساخته شدن این فیلم این بوده که به انسان بفهمونه این تکنولوژی‌هایی که ما الان داریم ازش استفاده میکنیم خیلی سال پیش به دست اومده بوده، ولی چرا نداده بودن تو بازار؟ به خاطر اینکه تکنولوژی قبل از اینکه وارد بازار بشه باید یه بستری براش فراهم بشه که مردم باهاش آشنا بشن. مثل اینه که یه آدمی که مثلا تا دیروز فقیر بوده یه دفعه یه شب پولدار بشه، خب این نمیدونه با پول باید چیکار کنه. خیلی احتمالش زیاده که یه دفعه بزنه کل اون پولو نابود کنه. یه حقیقتی وجود داره که شاید خیلی‌ها در موردش ندونن، اونم اینه که وقتی قراره یه دنیایی عوض بشه قبلش باید بسترش فراهم بشه. قبلش باید آروم آروم به دنیا بفهمونن که مسیر کلی دنیا به چه سمتیه، چون خیلی وقتا خود همین تکنولوژی میتونه باعث انحرافات زیادی تو مسیر انسان بشه. و خب دانشمندان این چیزا رو میدونن. برای همینه که بر اساس ایدئولوژی فیلم بلک میرور یه دفعه تکنولوژی رو وارد بازار نمیکنن. تکنولوژی خیلی قطره چکونی و آروم آروم وارد بازار میشه. دقیقاً به خاطر همون آسیبایی که ممکنه تکنولوژی اولش به جامعه بشری وارد کنه. خب این بحث خودش یه بحث خیلی عمیقیه، حالا اگه شد تو ویدیوهای دیگه در موردش بیشتر صحبت میکنم. اما برگردیم به موضوع اصلی خودمون. ببین همه صحبتایی که تا اینجا کردیم داره یه سیگنال به ما میده
که دنیا داره به چه سمتی میره. ببین دوست من، با درک عمیق و شناخت پیرامون خودمونه که میتونیم به این موفقیت برسیم. اگه از این دنیایی که داریم واردش میشیم عقب بمونیم، خیلی چیزا رو از دست میدیم. یه سوال معروفی همیشه بود که میگفت، بذار یه جور دیگه بهت بگم، یه نکته مهمی تو این سوال هست که تا حالا کسی بهش توجه نکرده. علم بهتره یا ثروت؟ نکته مهمش اینه که اگه دادنی باشه اوکی، همه میگیم ثروت، ولی اگه به دست آوردنی باشه چی؟ بهش فکر کن. این روزا که پول در آوردن سخت شده، اگه دانشتو بالا ببری به پول هم میرسی. حالا چرا اینو میگم؟ خیلی مهمه این قضیه. به نظر من همین قضیه دیپسیک پول اون شرکت‌های بزرگ آمریکایی رو نداشت، در اون حد پول نداشت، ولی با دانشی که به دست آورد الان میتونه به سرمایه خیلی بزرگی دست پیدا کنه. اگه ثروت داشته باشی، با ثروتت میتونی دانش هم به دست بیاری، مثل ایلان ماسک که با ثروتش تونست توییتر رو بخره و دانشش رو بیشتر کنه، چون از طریق توییتر داره اطلاعات خیلی مهمی به دست میاره. و اساسا این دو تا موضوع به هم گره خوردن، یعنی تو دانش داشته باشی به ثروت میرسی، با ثروت هم میتونی به دانش بیشتری برسی. پس باید دانشتو بالا ببری. این مهمترین چیزیه که تو بازار بهش نیاز داری. برای اینکه تو بازار مالی موفق بشی باید دانشتو بالا ببری. بازم میتونم بهت ثابت کنم، در ادامه بهت میگم چطوری. ببین من و تویی که صادقانه میگم به سختی پول در میاریم و تو دنیایی داریم زندگی میکنیم که پول اهمیت زیادی داره، به چه ابزاری نیاز داریم؟ مخصوصا اگه تو بازار مالی فعالیت میکنیم. یعنی دنبال پولیم دیگه آقا، با هم تعارف که نداریم، صادق باشیم با هم. دنبال پولیم تو بازار مالی، برای سرگرمی که نمیتیم تو بازار مالی. و تو بازار مالی دانش حرف اولو میزنه. میخوای بهت ثابت کنم؟ اوکی. مثالش وارن بافت مگه تریدر بود؟ نه، ولی سواد مالی بالایی داشت. یعنی میخوام بگم که در کنار تحلیل تکنیکال باید فاندامنتال هم بلد باشی، باید سواد مالی خودت هم بالا ببری. من خودم آموزشایی که در مورد تحلیل بازار دیدم باعث شد که دید تحلیلی پیدا کنم به هر چیزی و مسائل مختلفی که مربوط به کار خودمون میشه رو بهتر درک کنم. این چیزیه که خودم تجربهش کردم، به دستش آوردم و گفتم به شما بگم که این به کارتون میاد. و حالا چرا این اتفاق افتاد؟ چون در کنارش سعی کردم که سواد مالی من بالا ببرم، حالا تا جایی که تونستم. همون کاری که در واقع با تیم ترید آموز داریم به صورت اشتراکی انجام میدیم. ویدیوهایی که حالا تو کانال قرار دادیم، آخرین ویدیو اگه خواستید یه نمونهشو براتون میارم بالا که ببینید. منظور این که الان هوش مصنوعی هم تاثیر زیادی رو کار ما داره، ما که تو بازار مالی داریم فعالیت میکنیم. و حالا در ادامه بهتون میگم این داستان ارز دیجیتال دیپسیک چیه، اما قبلش تموم کنم این موضوع هوش مصنوعی و بعدش بریم سراغ ارز دیپسیک. خب پس اگه بخوایم یه جمع‌بندی داشته باشیم، یک کمپانی که دیپسیک رو ساخته ثابت کرده که هوش مصنوعی چقدر میتونه رو بازار تاثیر داشته باشه، درسته؟ و از اونجایی که خودش هدف اصلیش بازار مالیه، میشه گفتش که احتمالاً در آینده شاهد حضور دیپسیک در بازار کریپتوکارنسی هم باشیم. دو، باید دانش خودمون رو در مورد هر چیزی که مربوط به کارمون میشه بالا ببریم. مثلا فرقی نمیکنه، اصلا یه وقتی که میبینی پزشک، یکی مهندسه، یکی تو بازار مالی فعالیت میکنه، فرقی نمیکنه. حالا چرا؟ مگه مریضیم؟ نه، برای اینکه دنیا کلا روز به روز داره به یه سمتی میره که برای موفق شدن باید آپدیت باشیم، باید بدونیم دنیا داره چی میگذره، چی میشه و خودمون رو آپدیت کنیم، مخصوصا کار ما که با تکنولوژی گره خورده. مثلا یه مثال برات بزنم، اگه ندونی فلان ارز داره کاربردش تو بازار کم میشه و ارزهای جدید با تکنولوژی‌های قوی‌تر دارن وارد بازار میشن، تو فکر میکنی که با هولد کردن مثلا اون ارز میتونی چند سال دیگه یه سود خیلی خوب کنی، در صورتی که این غلطه. اصلا تا چند سال دیگه ممکنه اون ارز اصلا وجود نداشته باشه، یا مثلا اون ارز نتونه رقابت کنه با ارزهای جدید و حالا یا قیمتش درجا بزنه یا خیلی رشد نکنه و اون چیزی که فکر می‌کردی اتفاق نیفته. چرا؟ چون تو دانشتو بالا نبرده بودی نسبت به اتفاقی که داره تو دنیا میفته. اصلا ممکنه اونجوری که همه دارن در موردش صحبت میکنن نباشه، اصلا ممکنه یه ریزش سنگین بکنه. یه نکته مهمی که این وسط وجود داره، تعداد ارزهای به شدت زیادی وارد بازار شده و خودش همین یه حبابه، یه زنگ خطره برای ما، یه زنگ خطر که به ما این هشدار رو میده که خیلی از ارزهایی که تو بازار هست قرار قیمتشون به شدت بریزه. پس باید با ابزار دانش بدونی با پولت داری چیکار میکنی. دقیقاً مثل درسی که دیپسیک به ما داد. حالا تا اینجا که رسیدیم، واقعا میگم ارزش لایکو نداره به نظر خودتون؟ یه موضوع مهمی در مورد این قضیه لایک کردن بگم که خیلی به دردتون میخوره. لایک کردن شما باعث میشه که افراد بیشتر این ویدیو رو ببینن، درسته؟ برای ما خوب میشه، ما بازدید بیشتری میگیریم. اما یه سری نکته هم توش هست که باید بدونی، مخصوصا تو که تو بازار مالی فعالیت میکنی. وقتی سواد کلی بازار بالا میره، فضایی که داریم درش فعالیت میکنیم سالم‌تر میشه. پس اگه احساس میکنی مطالبی که تو این ویدیو گفتیم 1%، حتی 1% میتونه تاثیر مثبتی رو زندگی کسی داشته باشه، لطفاً لایک کن و تو قسمت کامنت هم لطفاً نظر خودتو با ما در میون بذار. همین. حالا بریم سراغ داستان ارز دیپسیک.
خیلی از بچه‌ها اومدن میگن آقا این دیپسیکو رو چه قیمتی بخریم، چقدر روش میکنه، کجا بفروشیم. یادتونه اون زمانی که سریال اسکوید گیم اومد، یه ارزی اومد تو بازار به اسم اسکوید گیم، اون داستانش چی بود به نظرتون؟ چه اتفاقی بعدش افتاد؟ ببین دوست من، دیپسیک هیچ ارز دیجیتالی نداره و همش کلاهبرداری این ارزایی که در حال حاضر داری میبینی. بیا اینجا داری میبینی دیگه، این مال کمپانی دیپسیک نیست. خیلی مراقب باشید فریب نخورید، همیشه بدونین رو چی دارین سرمایه‌گذاری میکنین. خب این ارز دیپسیک که برام فرستادین، من اومدم چکش کردم. خب این از وضعیت امتیازش. اولا که کانترکتش تایید نشده، اوکی؟ از نظر هانیپات هم که خب میبینید دیساگریمنت، یعنی اصلا وضعیتش معلوم نیست. خب حالا از یه جای دیگه هم ردش میزنیم. از این قسمت شماره قراردادش رو کپی میکنم، خب میام اینجا پیست میکنم و اینه دیگه. از نظر هانیپات که داستان داره، قراردادش که تایید نشده، منبعش هم که شامل قرارداد مالکیت نشده. از این قسمت هم که میبینیم که خب تمام استکاش در دست سازندشه. خب اینم باز فاجعه است. پس تا همینجا کافیه، فکر کنم متوجه شدین دیگه قضیه چیه. خب اینجا هم خودتون دارید میبینید دیگه. خیر، شرکت دیپسیک تا کنون هیچ ارز دیجیتالی منتشر نکرده. لطفا هوشیار باشید که آره فلان و اینا. خب پس اینم از این. پس وقتی میایید اصرار میکنید که نه این ارزی که من میگم ارز خوبیه چون من دارم میگم، خب دلیل و منطقت کجاست؟ باید یه منطقی داشته باشه دیگه. همینطوری که نمیشه گفت چون این ارز مال فلان کمپانیه، چون فلانه، چون بیساره پس ارز خوبیه. پس نباید همینطوری بیایم بگیم که آره این ارز چند تا خبر خوب ازش شنیدین، بگیم که خب آره این ارز خوبیه دیگه، بریم پس اینو بخریم. این ارز خوبه چون من میگم. نه، چنین چیزی نیست. با دلیل و منطق باید هر چیزی رو پیش ببریم. هر حرفی بخوام بیام بزنم قبلش تحقیق میکنم، بدونم راجع به چی دارم میگم. قبل از اینکه حرف بزنیم باید فکر کنیم دیگه. قبل اینکه بخوایم یه ارزی رو تحلیل کنیم، در موردش بدونیم، باید بفهمیم که اصلا ارزش تحلیل کردن داره یا نه. پس قبل اینکه از روی دانش کم دیگران رو قضاوت کنید، سعی کنید با منطق و عقلانیت بازاری که توش داریم فعالیت میکنیم و بشناسیم. همین. به جای اینکه دنبال قور زدن باشیم، فقط انرژی منفی رو ببینیم، خودمون رو غرق در تاریکی کنیم، سعی کنیم تمرکز کنیم روی اون چیزی که باعث میشه بزرگ بشیم. اگه دنبال حرف بقیه باشی که فلانی فلان حرفو به من زد، اون یکی اینو گفت، این باعث میشه که فقط مغزت کوچیک بمونه. این یه حقیقت انکارناپذیره. تموم شده رفت. کاری به حرف دیگران نداشته باش، فقط تمرکز کن به مسیر و موفقیتت. حالا هر کی هر چی میخواد بگه، هر فوشی میخواد بده، فوش باده حواس. حالا یه موضوع مهم دیگر رو بهتون میگم. تو همین ویدیویی که الان رو صفحه بهتون نشون میده، ما اومدیم و بهترین ارزهای دیجیتال بازار رو با دلیل و مدرک انتخاب کردیم و هم از نظر زیرساخت و هم از نظر تکنیکال بررسیش کردیم تا بتونی انتخاب بهتری داشته باشی و سردرگم نشی که الان چه ارزی بخریم، بتونیم بیشتر روش سود بکنیم. هیچ 100% تو بازار نیست، اما همیشه باید دنبال بهترینا باشی. دمت گرم باشه، همراه ما بودی، کار درسته